خب پس چشمه تسنیم خالصش مال کیه؟ خالصش مال مقربونه. ان الابرار لفی نعیم، درست است. علی الارائک ینظرون، رو اریکه و تخت ها نشسته نگاه میکنن. تعرف فی وجوههم نظرة النعیم، اون نظارت و تراوت نعمت از چهره های اینها مشهود است. خب اینا چی می نوشن؟ یسقون من رحیق مختوم. رحیق اون شراب سر و مهر، مختوم یعنی خاتم داره، مهر داره، اون تنگ و اون ظرف پر از شرابی که درش بسته است و هیچ کس حق بهره برداری ندارد. یسقون من رحیق مختوم. خب این رحیق مختوم از کدام نهر است؟ از کدام چشمه است؟ ختامه، مهرش چیه و از کدام نهر گرفته شده؟ یسقون من رحیق که مختوم است، مهر شده است. مهرش از چیه؟ ختامه مسکن، از مشک، با مشک مهر شده است. در این وسط هم فی ذالک فلیتنافس المتنافسون. ببینید بعضی عمرشون رو صرف میکنن در دوچرخه سواری بکنن که کی جلوه یا کی گل میزنه. فرمود شما به دنبال شیء نفیس برید. تنافس یعنی به دنبال شیء نفیس رفتن. دم عمرش رو صرف بکنه ببینید که چقدر دویده. فرمود شما به دنبال نفیس برید. تنافس را هم تنافس گفتن برای اینکه انسان به دنبال شیء نفیس است اولا، و برای رسیدن به نفیس نفس لازم است ثانیاً. اینو میگن تنافس. به فی ذالک فلیتنافس المتنافسون. خب حالا خلاصه مهرش معلوم میشه مشکه. این شرابش از چیه؟ فرمود یسقون من رحیق مختوم که ختامه مسکون به فی ذالک فلیتنافس المتنافسون. اینقدر هست که ما به شما بگوییم و مزاجه من تسنیم. ما این افراد ابرار را از چشمه تسنیم سیراب نمی کنیم. یه تنگ شربتی که چند قطره از چشمه تسنیم در اون ممزوج میکنیم بهش میدیم. خب پس چشمه تسنیم خالصش مال کیه؟ خالصش مال مقربونه. فرمود این نسبت امور چهارگانه مطرح است. یکی این که ابرار جایگاهشون کجاست و مقربین جایگاهشون کجاست. از نظر علمی اونها احاطه دارن به همه اعمال و عقاید اینها. این امر اول و دوم. امر سوم و چهارم این است که اینها که رحیق مختوم دارن، تنگ از شربت دارن، سرشم با مشک مهر شده است، از چشمه تسنیم نیست. یه چند قطره ای از چشمه تسنیم را در این ممزوج کردن به اینا میدن. خب پس چشمه تسنیم خالصش مال کیه؟ خالصش مال اینه که لا ارید و یطعمون الطعام علی حبه مسکینا و یتیما و اسیرا. بگن لا نرید منکم جزاء ولا شکورا انما نطعمکم. خب خالصا او رو خواست دیگر. خدا غریق رحمت کند این عزیزانی که این جریان انگشتر هست امیر رو خوب تفسیر کردن. خب حضرت که انگشتر قیمتی که نمیدونم خراج شامات باشه دستش نبود که، مگر حضرت اون انگشتر گران قیمت دستش بود. در حال نیاز با اینکه خودشون محتاج بودن فقط برای رضای خدا سؤال این سائل را شنید و با دستش اشاره کرد و اون آمد انگشتر گرفت. چون جز خدا هدفی نداشت آیه نازل شد. و من انگشتر که انگشتر عادی بود.
اینطور نبود که این انگشتر قیمتی داشته باشن مثال ذالک با اون فقری که به سر می‌بردن. جز خدا چیزی نخواستن. لا انما نطعمکم لوجه الله بود در همه کاراشون. اینا تسلیم نصیب اینها میشه. دیگران به این خلوص نمیرسن، چند قطره از اون چشمه تسلیم اینها میدن. پس بین اصحاب یمین با مقربین در دو مقام، در دو فصل، دو بحث جداست که سوره مبارکه واقعه عهده‌دار اونها نیست. سوره مبارکه مطففین هست بیان می‌کند. والحمدلله رب العالمین.